برای آگاه کردن مردم از خشونت خانگی چه روزی بهتر از روز پدر؟ 29 خرداد یا 19 ژوئن که در آمریکا روز پدر است، بکی لی و کارما کاتمن یک راهپیمایی با عنوان یک مایل با کفش پاشنه بلند برگزار کردند. We're organizing this kind of a walk because we want to end domestic violence. هدف ما از این راهپیمایی پایان دادن به خشونت خانگیه و تنها راه رسیدن به این هدف اینه که مردا رو با این قضیه درگیر کنیم. یه ضرب المثل قدیمی آمریکایی هست که میگه که تا یک مایل تو کفشای یک شخص دیگه راه نری درست متوجه مشکلات اون شخص نمیتونی بشی. برای همین صد آقا و آقا پسر امروز جمع شدن اینجا در کپیتال هیل واشنگتن دی سی تا یک مایل تو کفشای پاشنه بلند زنان راه برن تا بهتر متوجه مشکلات روز مرده زنان بشن. Well, sort of comical play on, you know, having men walk in heels. با اینکه راه رفتن مردها با کفش پاشنه بلند منظره خنده‌داریه، اما به نظرم راه خوبیه برای اینکه مردها نیز به این جامعه نشون بدن که چه تلاشی داره انجام میشه برای اینکه افراد دور هم جمع بشن و درباره این مسئله که مایه آزار خیلی هاست حرف بزنن. در این شهر که پایتخت آمریکاست، پلیس سالانه 30,000 تلفن آزار جنسی دریافت می‌کند. تامی ویلز عضو شورای شهر دی سی است. اولین بار که به این راهپیمایی دعوت شدم به خودم گفتم که قبول نمی کنم. اما بعد که فکر کردم خشونت خانگی چه نقش و تأثیری بر جامعه و بر کشورم داره، به اهمیت این راهپیمایی پی بردم. تازه یکی از خطرهای عمده‌ای که نیروهای پلیس ما رو تهدید میکنه و سبب مجروح شدن و تیر خوردن و کشته شدن اونا میشه، همون تلفن‌های مربوط به خشونت خانگیه. کار آسانی نیست، اما این مردان شجاع تا آخر راهپیمایی دوام آوردن. جورج هم جزو آنها بود. حالم خیلی خوبه، یه کمی خسته شدم، رانهام به شدت میسوزه، اما خیلی خوشحالم که در این راهپیمایی شرکت کردم. راهپیمایی جهانی یک مایل با کفش پاشنه بلند نخستین بار در سال 2001 و توسط چند مرد بنیان نهاده است. امروز به جنبشی جهانی تبدیل شده که هزاران مرد در آن شرکت دارند و برای برنامه‌های مبارزه با انواع خشونت جنسی در سراسر جهان میلیون‌ها دلار گرد آوردند. برای 19 ژوئن امسال راهپیمایی در کوالالامپور، دهلی نو و واشنگتن دی سی تدارک دیده شد. طلا هادوی، صدای آمریکا، واشنگتن.